شهادت اصحاب یارانش از اهل حرم خدا به ذکر چند قدم از خیمه دور شد رویش طرف قدرگاه دم داد یک یارانش را صدا زد علمدار من علی اکبرم قاسمم امروز امامتون یک و تنها قدم طرف میدان جنگ و شهادت گذاشته آیا من ناصر ینصرنی حسینشان را بدم و یار امامشان برخیزم ای برای رو ای زهیر با وفا و مانده ام تنها به دشت کربلا ای علم بردار من خیز از کنار یلقمه والا زیزت زحمت بیده خود را رسان در خیمگاه اما جوابی نیومد امام حسین صدا زد عذرتان پذیرفته شما تنهای بی سر جواب امامتون را دادن نمیتوانید شما نوبت عشق و شهادتتون را به آخرین مرحله کمال به انجام رسانیدن لذا خطاب به ذوالجناح کرد ای اسب سواره حسین غیر از تو دیگر کسی باقی نمانده با حسین یاری نماید حق ذوالجلال ای رفرف منهاج عشق و وی برا که خشکی را میشای عشق و زود و پر رون شوح و بایان فاد من و ترس ما ید زینب از دنبال من ذوالجناح قدم گیران اما چند قدم از خیمگاه دور شده بود یک دفعه ذوالجناح ایستاده شد قدم از قدم بر نداشت اینجا حسین حوصله‌اش تمام شد صبرش لبریز شد ناراحت شد صدا زد ذوالجلال امروز تو هم حسین بی برادر یاری آوردیدی تو هم به حسین یاری نمی کنی چرا ایستاده شده اینجا ذوالجلال صدا زد صاحب من یک دفعه طرف زمین نگاه کن دختر 3 ساله سکینه پای مرا محکم در بغل گرفتم من دیگر راه رفتن نمیتوانم اما سکینه آمدم پای ذوالجناح محکم گرفتم از ذوالجناح خواهش میکنه که تو که بابای ما را طرف میدان ببری دیگه این احتمام رو به کی میسپاری ای ذوالجناح امروز خواهش میکنم به ما کمک کن بابای ما را پادرس ما را طرف میدان نبر این یک مشتن و بچه را به کی میسپاری وقتی که بابای ما را طرف میدان ببری خش و بسد ریشان خوابان را ببر و ما یتیمانی رو بای طفلان را ببر اینجا حسین صدا زد جان بابا از بابایت چه میخوای گفت بابا تو را اسبت روی زمین پایین نشده حاجتم را به تو نمیگم امام حسین از بالای ذوالجلال روی زمین پایین شد این دختر چادرش روی زمین پهن کرد گفت بابا بیا روی چادر دختر بنشین امام حسین روی چادر دختر نشست گفت دیگه چی میخوای آمد روی زانوی بابا نشست گفت بابا میدانم دیگه تو زنده بر نمیگرده اما دستهای یتیم نوازه‌ای که به سر و صورت یتیمان مردم میکشید همین لحظه آخرا به سر و صورت دخترت میکرد
میخوام بابا بوی تو رو در بوی چادرم جمع بکنم. امام حسین حیران من خودش رو از دست یه دختر خردسال چه کسی خلاص کنم. یک وقت صدا زد زینبم خواهرم بیا مرا از دست نازدانم خلاص کن. این دختر بچه از بابر من خلاص نمیشه. خواهرم زینب به من امداد کن از کفی این گل مرا آزاد کن. زینب آمد دختر بچه امام حسین را با نوازش تمام از دامن بابایش حسین خلاص کرد. با خود طرف خیمگان برد. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبی. خداوند و عزت جلال کبریایی در طریق تعزیت‌داری از همه ما حسین السائی بخونه به درگاه قبول بگردان. اوایج مشروع و منظوره انجام خصوصا السائی بخونه برآورده خیر عنایت فرما. همه ما را تا محرم آینده از گزند آفات سماعی و ارضی از همه بلیات در پناه خود مسئول محفوظ مسلم بدار. اموات گذشتگان ما خصوصا جواد آقا التماس دعا کردن مادرشان در رحمت خدا رفته همه را خدا از سایه بخانه امواتش مغفرت فرما. خدایا ما والدین ما اگر آخ والدین باشد خدایا اونها را از ما خوشنود راضی بگردان. پروردگار ما را در دنیا عزت آبروی نعمت و غنیمت صحت عافیت در آخرت خیر کثیر لطف عنایت فرما. انتظار و سگواری خیرات و نظرات خصوصا از صاحب خانه قبول بفرما. عوضش در دنیا و آخرت پیش از پیش لطف عنایت گردان. خدایا ما را از زمره یاران آقای ما زمان ما بشمار. تعجیل بر ظهور مولای ما عنایت کن. الى ارواح المؤمنین و المؤمنات سیما ارواح صاحب البیت والمحفل رحم الله من ترى الفاتح مع الاخلاص والسلام.